سلام به همه دوستان عزیز. امروز میخوایم در مورد یه موضوع مهم و جذاب صحبت کنیم. چطور میتونیم مصرف قند رو در زندگی روزمره‌مون کاهش بدیم؟ همه ما میدونیم که قند اضافه چقدر میتونه برای سلامتیمون مضر باشه، از اضافه وزن گرفته تا مشکلات قلبی و دیابت. خیلی هم میگن که نخورید شکر، نخورید قند نخورید، اما از طرفی خیلی از ما عاشق شیرینی‌ها و غذاهای قنددار هستیم. پس چطور میتونیم تعادلی بین لذت بردن از غذاها و مراقبت از سلامتیمون پیدا کنیم؟ توی این ویدیو میخوام تکنیک‌های ساده و کاربردی رو باهاتون به اشتراک بذارم که کمک میکنه بدون نیاز به حذف کامل قند از رژیم غذاییتون مصرفش رو به حداقل برسونید. پس با من همراه باشید تا با هم یه قدم به سمت زندگی سالم‌تر برداریم. لطفاً لایک رو بزنید چون این کار نشون میده که ارزش ویژه‌ای به این محتوا قائل شدید و این ویدیو رو به افراد بیشتری نمایش میدن. ممنونم. حتما شما هم شنیدید که مصرف زیاد قند میتونه منجر به مشکلاتی مثل چاقی، دیابت نوع 2، بیماری‌های قلبی و حتی مشکلات دندانی بشه. اما میدونید که این فقط یه روی سکه هست. قند میتونه به طور مستقیم روی انرژی و حال و هوای ما هم تاثیر بذاره. مثلا بعد از خوردن یه شیرینی ممکنه یه انرژی موقت بگیریم، ولی بعد از این مدت کوتاهی این انرژی به سرعت افت میکنه و باعث میشه احساس خستگی و بیحالی کنیم. این نوسانات انرژی نه تنها به عملکرد روزانمون آسیب میزنه، بلکه میتونه روی روحیه و تمرکزمون هم تاثیر بذاره. پس حالا که اهمیت کاهش مصرف قند رو فهمیدیم، بیاید ببینیم چطور میتونیم این کار رو انجام بدیم که خیلی هم اذیت نشیم. خبر خوب اینه که شما لازم نیست به طور کامل قند رو از زندگیتون حذف کنید تا سالم تر باشید. با یه سری تغییرات کوچیک و ساده که خود من هم دارم انجام میدم میتونید مصرف قند رو به حداقل برسونید و همچنان از غذاهای خوشمزه لذت ببرید. مثلا شناختن منابع مختلف قند مخفی توی غذاهایی که روزانه مصرف میکنید میتونه یه قدم بزرگ باشه. شاید فکر کنید قند فقط توی شیرینی‌ها و دسرها پیدا میشه، ولی واقعیت اینه که قند تقریبا توی همه جا هست و خیلی وقتا حتی نمیدونیم داریم مصرفش میکنیم. از سس‌ها و نان‌ها گرفته تا نوشیدنی‌های به ظاهر سالم، قند میتونه توی جاهایی باشه که اصلاً انتظارش رو ندارید. یکی از بزرگترین منابع مخفی قند نوشیدنی‌ها هستن. مثلا نوشابه‌های رژیمی یا حتی آب میوه‌های بسته‌بندی شده که به نظر سالم میان معمولا مقدار زیادی قند دارن. حتی نوشیدنی‌های انرژیزا و ورزشی هم میتونن مقادیر زیادی قند داشته باشن. پس دفعه بعد که میخواید یه نوشیدنی انتخاب کنید، حتما برچسب تغذیه‌ای رو روش چک کنید و به مقدار قند موجود توش توجه کنید. دسته بعدی که باید بهش توجه کنیم سس‌ها و چاشنی‌ها هست. شاید براتون جالب باشه بدونید که خیلی از سس‌های محبوب مثل کچاپ، باربیکیو و حتی بعضی از سس‌های سالاد مقدار زیادی قند اضافه دارن. این قندها به خاطر اون تکنیکی که حالا توش استفاده کردن میخواد به غذا طعم بده، ولی در عین حال میتونن به طور نامحسوس مصرف روزانه قند شما رو بالا ببرن. سعی کنید از جایگزین‌های سالم‌تر مثل سس‌های خونگی یا چاشنی‌های بدون قند استفاده کنید. مورد دیگه‌ای که باید بهش توجه کنید نان‌ها و محصولات غلاتی هست. خیلی از نان‌های بسته‌بندی شده، کراکرها و غلات صبحانه دارای قند اضافه هستند. حتی نان‌های سبوسدار و به ظاهر سالم هم میتونن قند پنهان داشته باشن. برای کاهش مصرف قند سعی کنید نان‌های ساده‌تر و بدون شکر استفاده کنید و حتما برچسب مواد تشکیل دهنده رو بخونید. یه دسته دیگه از غذاهایی که ممکنه توشون قند پنهان باشه محصولات لبنی هست، مثل ماست‌های طعمدار، شیرهای طعمدار و حتی بعضی از پنیرها میتونن دارای قند اضافه باشن. اگر اهل مصرف ماست طعمدار هستید سعی کنید به جای ماست‌های صنعتی از ماست‌های ساده استفاده کنید و خودتون بهش میوه یا عسل اضافه کنید. اما تا اینجا گفتیم که اهمیتش رو بدونید. حالا بریم سراغ تکنیک‌های ساده و کاربردی برای کاهش مصرف قند. نگران نباشید، این تغییرات به هیچ وجه سخت یا پیچیده نیست و به راحتی میتونید اونها رو توی زندگی روزمره‌تون اعمال کنید. اولین تکنیک که میخوام بررسی کنیم جایگزین کردن نوشیدنی‌های شیرین با آب و دمنوش‌های طبیعیه. به جای نوشابه‌ها و آب میوه‌های بسته‌بندی شده سعی کنید از آب معدنی، آب طعمدار با میوه‌های تازه یا دمنوش‌های گیاهی استفاده کنید.
مثلا میتونید چند برش لیمو یا برگ نعنا رو به آب اضافه کنید و یه نوشیدنی تازه و سالم درست کنید. این نوشیدنی ها نه تنها سالم ترن بلکه به هیدرات موندن بدن هم کمک میکنن. دومین تکنیک استفاده از شیرین کننده های طبیعی به جای شکر سفیده. مثلا میتونید از عسل، شیره انگور یا شیره خرما استفاده کنید. این شیرین کننده ها طبیعی تر و مغذی ترن و به بدن کمتر آسیب میزنن. من یادم قدیما برای اینکه سر سفره چیزی باشه برای نوشیدن میومدن شیره استفاده میکردن یا شربتی درست میکردن از شیره انگور و واقعا خوشمزه بود. مثلا اگه عادت دارید توی چای یا قهوه‌تون شکر بریزید، میتونید به جای اون از یه مقدار کم عسل استفاده کنید و این مواد رو خیلی بیشتر استفاده کنید به جای نوشابه و چیزای قنددار زیاد. حتی شیرین کننده‌های طبیعی هم باید به میزان معقول استفاده بشه. سومین تکنیک پختن و تهیه غذاهای خونگیه. وقتی خودتون غذا رو تهیه میکنید توی خونه، کنترل بیشتری روی مواد اولیه دارید و میتونید میزان قند مصرفی رو به حداقل برسونید. مثلا به جای خریدن کیک ها و شیرینی های آماده، میتونید خودتون توی خونه با مواد سالمتر و مقدار کمتر قند اون رو درست کنید. اینطوری هم سالمتر غذا میخورید و هم میتونید طعم و مزه ها رو به دلخواه خودتون تنظیم کنید. چهارمین تکنیک توجه به برچسب مواد غذایی. حتما موقع خرید مواد غذایی برچسب تغذیه‌ای رو بخونید و مقدار قندش رو توجه کنید. خیلی وقتا ممکنه یه محصول به ظاهر سالم مثل ماست طعمدار یا نان سبوسدار مقدار زیادی قند اضافه داشته باشن. با دقت به این برچسب‌ها میتونید انتخاب‌های بهتری داشته باشید و مصرف قند رو کاهش بدید. پنجمین تکنیک چیه؟ کاهش تدریجی قند در رژیم غذایی. اگه عادت دارید روزانه مقدار زیادی قند مصرف کنید، یه دفعه کاهش دادن اون ممکنه سخت باشه، عصبی بشید، حال و حوصله‌تون کم بشه، اصلا کلافه بشید. بهتره به تدریج مقدار قند مصرفی رو کم کنید تا بدن و ذائقه‌تون به تدریج عادت کنه. مثلا اگه عادت دارید 2 قاشق شکر توی چایتون میریزید اول صبح، اون رو به 1 قاشق تبدیل کنید، بعدش نیم قاشق، بعدش هم کلاً بذارید کنار. ششمین تکنیک جایگزینی تنقلات قندی با میوه‌ها و مغزهای طبیعیه. به جای خوردن شکلات و آب نبات میتونید از میوه‌های تازه، خشکبار و مغزها استفاده کنید. این مواد طبیعی نه تنها قند کمتری دارن بلکه پر از ویتامین و مواد مغذی هستند که به سلامت بدن کمک میکنن. خب دوستان، به آخر ویدیومون داریم نزدیک میشیم. اگه لایک رو نزدی الان وقتشه. لایک رو بزن تا این ویدیو به دست افراد بیشتری برسه. ممنونم. حالا که با هم مرور کردیم چطور میتونیم مصرف قند رو کاهش بدیم، بیاید یه جمع‌بندی داشته باشیم و چند تا نکته مهم رو بهتون بگم. اول از همه باید بگم که کاهش مصرف قند یه فرآیند تدریجی و مداومه. نباید انتظار داشته باشید که یه شبه همه چیز رو تغییر بدید. مهم اینه که قدم‌های کوچیک و مداوم بردارید. به مرور زمان عادت‌های سالم‌تری رو توی زندگیتون میتونید به این شکل جا بندازید. این تغییرات ممکنه اولش سخت باشن ولی با گذشت زمان متوجه میشید که بدن و ذائقه‌تون به این تغییرات عادت میکنن و حس بهتری پیدا میکنید. کتاب برتری خفیف رو حتما بخونید چون توی این مورد میتونه کمکتون کنه. یکی از بزرگترین نکات اینه که هیچ وقت خودتون رو از چیزی که دوست دارید محروم نکنید. اگه خیلی به شیرینی‌ها علاقه دارید، به جای حذف کاملشون سعی کنید مقدار مصرف رو کاهش بدید و به جای اون جایگزین‌های سالم‌تر رو استفاده کنید. مثلا اگر عاشق کیک و شیرینی هستید، میتونید خودتون توی خونه با مواد سالم‌تر و قند کمتر درستش کنید. نکته دیگه‌ای که باید بهش توجه کنیم انتخاب آگاهانه است. وقتی میخواید چیزی بخورید یا بنوشید، حتما به برچسب مواد غذایی توجه کنید و از مقدار قند موجودش مطلع بشید. این آگاهی کمک میکنه تا انتخاب‌های بهتری داشته باشید و از مصرف قند پنهان جلوگیری بشه و نهایتاً از اهمیت تغذیه متعادل و متنوع غافل نشید. بدن ما به همه نوع مواد غذایی نیاز داره و حذف کامل یک گروه غذایی میتونه به سلامتی آسیب بزنه. پس به جای حذف کامل قند سعی کنید تعادل رو رعایت کنید و از همه گروه‌های غذایی به میزان مناسب استفاده کنید. مرسی که تا پایان ویدیو با من همراه بودید. امیدوارم این نکات بهتون کمک کنه تا قدم‌های کوچیکی به سمت زندگی سالم‌تر بردارید و از سلامت و شادی بیشتری برخوردار بشید. اگر سوالی داشتید یا تجربه‌ای در این زمینه دارید، حتما توی کامنت‌ها با ما به اشتراک بذارید. تا ویدیو بعدی مراقب خودتون باشید و سالم و خوشحال بمونید. یا حق.